ای فرزندان عزیز و شجاع من، ای مردم ایران، ای وارثان غرور و شکوه این سرزمین جاودان. من محمد رضا شاه پهلوی از فراز آسمان ها، از میان نور و ابدیت با شما سخن میگویم. هرچند جسمم در خاک غربت آرام گرفته، روحم هرگز از ایران جدا نشده است. امروز در این روزهای سخت که وطنمان در اندوه و تیرگی فرو رفته، از بالای ابرها بر شما ناظرم. قلبم با هر تپش شما، با هر فریاد آزادی خواهیتان، با هر اشک و امیدتان می تپد. ای مردم ایران، پرچم شیر و خورشید، این نماد مقدس و جاودان که از دل هزاران نسل گذشته از دوران هخامنشیان تا امروز امانت این آب و خاک بوده، دوباره باید بر فراز ایران به اهتزاز درآید. این پرچم میراث نسل‌ها، پرچمی که در قلب هر ایرانی راستین هنوز زنده و درخشان است. کوروش کبیر، پدر جهان و بنیانگذار حقوق بشر، از آرامگاه پاسارگاد با غرور شما را می نگرد. داریوش بزرگ، معمار تخت جمشید و سازمان دهنده امپراتوری باشکوه، فریاد می زند: ایران را بازستانید خشایار شاه، فاتح دریاها و سرزمینها. با همان روح جنگاور و شکست ناپذیرش بر شما، نادرشاه افشار، شمشیر ایران و احیاگر عظمت ملی، با غیرت و شجاعت بیمانندش از شما انتظار دارد. و رضا شاه بزرگ پدرم با آن اراده آهنین که ایران را از خاکستر برخیزاند، از آسمان ها لبخند میزند و میگوید: این فرزندان من هستند. در خون هر ایرانی که هنوز عاشق وطن است، در قلب هر زنی که برای آزادی فریاد میزند، در اراده هر جوانی که به آینده ایران امید دارد. ای مردم شجاع ایران، شما وارث تمدنی هستید که هزاران سال پیش نور تمدن را به جهان تاباند. شما وارث مردمانی هستید که هرگز در برابر ستم سر خم نکردند. امروز ایران در چنگ کسانی است که نه به تاریخش افتخار می‌کنند، نه به فرهنگش و نه به پرچم شیر و خورشید احترام می‌گذارند. اما شما ملت ایران قدرت واقعی تغییر هستید. با روح کوروش، با سازماندهی داریوش، با شجاعت خشایارشاه، با شمشیر نادر و با اراده رضاشاه برخیزید. با اتحاد، با غیرت ملی، با عشق به این خاک امانت نیاکان را باز پس بگیرید. هر قدمی که برمی‌دارید تاریخ ثبت می‌کند. هر فریادی که برای آزادی و ایران می‌کشید، نیاکانتان آن را می‌شنوند. و روزی که پرچم شیر و خورشید دوباره بر فراز کوه دماوند، بر بام خانه‌ها و در قلب میدان‌های ایران به اهتزاز درآید، من از این فراز آسمان‌ها همراه با کوروش، داریوش، خشایارشا، نادر و پدرم با افتخار فریاد خواهم زد: آفرین! ای فرزندان ایران، شما امانت را پاس داشتید. ایران دوباره زنده شد. زنده باد ایران جاودان، زنده باد ملت شجاع ایران. جاوید پرچم شیر و خورشید.